از دوشنبه 16 تیر ماه جهان وارد عصر آگاهی فرازمینی شد. زمان یوفوهاست. دانش و آگاهی میان سیاره‌ای. توی هزاران سال گذشته اگه 4 تا آسمون رو بیایم با 4 تا آسمون الان مقایسه کنیم، هیچ وقت این چینش رو قبلا تجربه نکردیم که مثلا بگیم توی فلان سال همین چینش آسمون بوده و این اتفاقات افتاده. پس ما هیچ کنون نمیدونیم که در آینده قرار چه اتفاقاتی بیفته، ولی با توجه به اون ویژگی‌هایی که اون سیاره ها دارن در کنار هم قرار میان میتونیم یک تحلیلی رو داشته باشیم. برای همینم هستش که یک سری از آسترولوژیست ها میگن که این زمان موعوده، یعنی اون زمانی که همش پیامبران میگفتن که قرار زمان موعود برسه. چرا؟ چون که سطح آگاهی قرار مثلا یه لول تغییر بکنه. فکر کنم مثلا سطح آگاهی 4یم، حالا اگه اشتباه نکنم مثلا قرار بریم 5. وقتی تا 4 یعنی با موجودات فراتر از سیارت ارتباط نداریم، ولی وقتی یه سطح میره بالاتر یعنی آگاهی‌های میان سیاره‌ای بهت میرسه و بعد از اون هم که آگاهی‌های کیهانی، حالا اون سطح بعدیش. اگه قراره که مثلا بدونی توی این چند سال آینده قراره که ما چه چیزایی رو تجربه کنیم، آینده زمین به چه شکله، اصلا آینده زندگی عاشقانه و مالی به چه صورته، تا آخر ویدیو همراه هم باش. اینجا کانال اومن تراپیه، جایی برای خوندن انرژی ها. حالا میخواد آسمون و ستاره ها باشه یا تاروت. ما اینجا مدیتیشن هایی رو انجام میدیم که ریشه های کهن و باستانی داره. اگه به جهان های نامرئی علاقه داری همین الان سابسکرایب کن تا بمون نکنی. حالا میخوایم بدونیم این اتفاق نادر نجومی چی اصلا. جهان توی چندین سال گذشته توی انرژی یین بوده، انرژی زنانه، یعنی پذیرا، آروم، کند، ولی الان داره وارد انرژی یانگ میشه، انرژی فعال، پر جنب و جوش. خب خودمونم تجربه کردیم دیگه توی این سالهای اخیر. خودتون به زندگیتون نگاه کنین چقدر جریانا کند بوده، حالا چه تو زندگی اجتماعی چه احساسی و مالی، همه چیز کند پیش رفته. حتی برای مسائل اجتماعی کشورمون می‌بینید تغییرات خیلی آروم و کند میرفته جلو. ولی از الان به بعد اون انرژی یانگ باعث میشه که تون مسائل بیاد توی زندگیمون، تون همه چیز پیش بره، خبرهای ناگهانی دریافت بکنید. من میخوام چند تا تاریخ بگم که تو اون تاریخ مثلا اوضاع کشور رو ببینید و ببینید که چه اوضاعی داشتین تو اون سالا تا براتون قشنگ ملموس بشه این انرژی. 1387 پلوتو در کپریکون، فشار ساختاری، نظم خشک. 87 سال بعدش چی بوده؟ انتخابات سال 88، موضوع احمدی نژاد و موسوی اون چیزا یادتونه دیگه. میکنه یه مقدار ساختار خشک، ساختاری که در مقابل تغییرات مقاومت کرده. اما خب الان ببینید دیگه واقعا اون ساختار اجتماعی هم انگار آماده تغییر شده و راحت‌تر تغییر میکنه. و تو آبان 403 پلوتو وارد آکواریوس میشه که دگرگونی سیستم‌های قدرت و آگاهی جمعیه. یعنی ما تقریبا از پارسال تغییرات جمعی رو حس میکنیم که آگاهی بیشتر شده توی کشورمون. حمله قبلی اسرائیل هم تو همون پارسال اتفاق افتاد، همین حملهش تو همون سال. از سال 90 یعنی 2011 نپتون در ماهی قرار گرفته. فرو رفتن دنیا در حالت خواب، یک کندی و در واقع توی ناخودآگاه خودمون غرق شدن. خودتون اون سالا چقدر توی این سالا یعنی چقدر حس کردین که درون خودتون فرو رفتین، حوصله جمع ندارین، از مردم فاصله گرفتین، بیشتر به خودتون پرداختید. در اسفند 1400 یعنی پارسال نپتون وارد نشان قطب شده که اونم باز نشان پرتحرکیه و باعث میشه که انرژی معنوی با یه حالت جنگجویی فعال بشه. یعنی شما علاقه دارید که مرزگذاری کنید، دوباره برگردید به جمع‌ها و با یه مرزگذاری جدید در واقع حد و حدود دیگران نشون بدین، خودتون رو ابراز کنید. و یکی دیگه از اون خاصیت‌هایی که داره اینه که وقتی اخبار رو نگاه می‌کنید، خبرهای مختلف بهتون میرسه، انگار ناخودآگاه می‌دونید که چه بخشیش درسته و چه بخشی غلطه. یه حس درونی دارید در مورد اخبار. اینها هم فعال شدن همون انرژی معنوی فعال. از سال 97 اورانوس در تارس بوده که تحول کند مالی و ارزش هاست. یعنی چقدر تو این سالها بستگی مالی تجربه کردید. حالا اورانوس در 16 تیر ماه وارد دوقلو شد. خب موجهای ذهنی، تکنولوژی، ارتباط با آگاهی‌های فراتر، این چیزا همه برمیگرده و در کل هم زندگی مالی یک حرکتی میده این چینش جدید سیاره‌ها. حالا بعد از شنیدن این تاریخ‌ها واقعا حس کردین که جهان 15 سال در انرژی یین بوده و کند پیش میرفته و شما مجبور بودین همه چیز رو بپذیرین، یعنی این انرژی زنانه یین پذیرا باشید.
خب من دیگه گرمم شد و من نمیدونم یوتیوبرهای دیگه چجوری میتونن این حجم از گرما رو تحمل کنن ولی موهاشون دورشون بشه. من نمیتونم واقعا. برمیگردیم سر مبحثمون. اگه میخوای بدونی که این تغییرات جهان چه تاثیرات شخصی تری میذاره، یعنی من میتونم حالت عمومیشو برای همه باز بکنم ولی اون 4 تا تولد شما هم یک سری تاثیراتی میذاره. اگه میخوای بدونی که اون با اون 4 تا تولدت قراره اون 1 سال آینده یا مثلا حتی 7 سال آینده چه شکلی باشه، برام کامنت بذار 4 تا شخصی تا راهنماییت کنم. و اینا رو گفتیم. حالا چرا زمان یوفو هاست؟ چرا قرار فرازمینی یا سرخط خبرها بشن؟ سال 1940 تا 1949 میلادی، یعنی حدود 85 سال قبل، ما حادثه رازول رو داشتیم در شهر نیو مکزیکوی آمریکا. یه بشقاب پرنده سقوط کرد و داخلش اجساد یوفوها هم بودن. خیلی از مردم شاهد این واقعه بودن ولی آمریکا روی اخبار سرپوش گذاشت و یک سری از مسائل اصلا کلا قایم کرد، یعنی یه سری از چیزهایی که اون داخل کشف دادن قایم کردن. ولی با همین اتفاقا یه سری چیزای دیگه پیش اومد، یعنی ساختار دی ان ای کشف شد، اولین کامپیوترهای دیجیتالی اومدن بیرون و سازمان فضایی ناسا ایجاد شد. و اینکه یک مورد دیگه هم بود، شروع عصر تلویزیون. خب خیلی عجیب نیست، انگار که بشر یهویی به یک دانش فراتری دست پیدا کرده. حالا ببینیم با این چینش سیاره ها، اون سه تا سگانه مهمی که گفتم، یعنی نپتون، پلوتو و اورانوس، چه ویژگی هایی قرار برای ما ایجاد بشه، یعنی برای جهانمون در چند سال آینده. اولا اینکه در عرصه نوروساینس و حوزه روانشناسی ممکنه یه سری انفجارهایی داشته باشیم، یعنی یه سری چیزهای جدید پخش میشه مثل کنترل ذهن خوانی و هیپنوتیزم، روش‌های جدید هیپنوتیزم. از اون طرف انسان‌ها یه سری رویاهای مشترک می‌بینن، خواب‌های مشترک زیاد میشه و تلپاتی جمعی افزایش پیدا میکنه. رسیدن به دانش‌های فراتر از زمین برامون اتفاق میفته. بچه‌های متولد میشن با ذهن‌های متفاوت مثل ایندیگوها. حالا برید راجعش سرچ کنید، هم چیز جالبی. اخبار یوفوها و فرازمینی‌ها زیاد میشه، دولت‌ها ممکنه اعتراف بکنن، پروژه‌های مخفی لو برن و یا حتی تماس‌های واقعی شروع بشه. از اون طرف رسانه‌ها به صورت غیر متمرکز و بدون سانسور میشن. وقتی که متمرکز نباشن و تحت کنترل دولت‌ها نباشن، خیلی اخبار عجیبی پخش میشه، یعنی دیگه اخبار تحت کنترل یک سری ارگان خاص نیستش. پس قرار جهان آینده جهان آگاهی باشه و خیلی چیزای عجیب غریبی رو تجربه بکنیم. اگه حس میکنی که جهان داره تغییر میکنه، شاید اون سیگنالیه که داری از خود جهان دریافت میکنی، پس بهش باور داشته باش. از این طرف هم وقتی جهان قراره یه پله از نظر آگاهی پیشرفت داشته باشه، طبیعتا باید همراهیش بکنه. پس یه سری انرژی ها آزاد میشه که باعث بلای طبیعی مثل سیل، زلزله و اینجور چیزا میشه که الان هم اخبارش رو میبینیم. جای مختلف سیل هایی میاد که اصلا عجیب غریبه، یعنی چندین دهه بوده که اون مکان اصلا سیل رو تجربه نکرده. اگه این مبحث برات جالب بود و این ویدیو رو دوست داشتی، کامنت بذار یوفوها تا مطالب بیشتری راجعش بسازم.